الهی مرا ببخش که تو را فراموش کردم، تو را که همیشه همراهیم می کردی به تو توجه نمی دادم. از این بی پرواگی من درگذر الها، چقدر پشیمانم از آن کارهایی که مرا از تو دور کرد. مرا ببخش الها، همیشه برایم آغوشت را کشادی، ولی من از نزد آغوش تو به توجه گذر کردم. الها چنان پشیمانم و اشک ندامت میریزم. مرا ببخش که نعمتهای تو را، محبتهای تو را قدر نکردم. وقتی تنهایم در کنج خانه تاریک، دنیا همه غمهایش را به من داده است. دلم از همه کس گرفته، زیرا آنها مرا تنها گذاشتند. تنها کسی بود یاریم کرد، این تو بودی یا رب. مرا از غمها نجات داد، چرا من تو را فراموش کردم؟ چرا تو را فراموش کردم؟ هیچگاهی از من رو متابید، همیشه مرا به سوی خیش خواندی. یا رب مرا ببخش که به دنیا دل بستم و از فرمان تو رو گرداندم. مرا ببخش